مسلمانان حرام است این مسلمانی. نمازت بوی خون دارد، اذانت بوی ویرانی. نه از کافر هراسانم، نه از بی دین و بی مذهب. من از مومن و ماهامه کشم این درد پنهانی. مرا کافر خطابم کن اگر دین این چنین باشد. مرا کافر خطابم کن اگر دین این چنین باشد. فغان از این عبادت ها، فغان از این مسلمانی. نه حق درس و آموزش، نه حق کار و آزادی. نمیدانم کجا خوانده چنین فرمان قرآنی. هزاران دخترانی ما اسیری خانه ها گشتند،